رخساره رخساره خوابی خیالی نه رخساره بذار بگم رخساره نرو از خوابم نرو بدون برغه ندیده بودمت زیباتری دلفریبتر نکنه از پیشم بری نکنه تنها هم بذاری رخساره من اومدم باور کن ولی ندیدم تو اونجا گفتم ای بی وفا نگار رفت و دیگر درنگ نکرد من اومدم باور کن رخساره از من دل رنجی نمیخوای با من حرف بزنی اقلا بگو منو بخشیدی رخساره بگو همه پرستارا اینقدر مهربونن دختر جون اصلا میدونی چرا میگم دختر رو اسم تو صدا نمی کنم وقتی آدم میگه دختر یعنی جوونی شادابی عشق رایحه‌ای که باد بهارم از اون خالیه چشمای سحرانگیز گیسوانی که آدم رو به یاد گندمزارهای بارون خورده میاندازه دختر یعنی هنوز زندگی هنوز امید چیزای زیبایی که گوشه و کنار زندگی پیدا میشه گاهی وقتا فکر میکنم مگه یه دختر داشتم الان هم سن و سال تو بود اما نمیدونم چرا نمیتونم بهت بگم دخترم شاید به این خاطر که اگه بگم دخترم فقط یه حس خوب میمونه و اگه بگم دختر هزاران حس زیبا علت این عشق چیه؟ یه فرستاری به بیمارش اینطور نمیرسه این برق نگاهت از چیه؟ شما چی فکر میکنی؟ اول فکر میکردم عاشق ادبیات و شعری فرزامو به خاطر استاد فرزام بودنش دوست داری به خاطر شعرهایی که گفته کارهایی که کرده کتابهایی که نوشته به خاطر رمانی که هم اسم توه ولی بعد دیدم نه اهل ادبیات و شعر نیستی اون روز که بعد مشاوره میکردم دیدم فرق بین سعدی و ژاک پرور رو از هم دیگه تشخیص نمیدی بعدم فکر کردم دارم جای پدرتو پر میکنم پدر از دست رفته ای که شاید شبیه من بوده بحث سوم
سومی نداره. برای آدمی که از جوانی و طراوت خاریه اگه به سومی فکر کنه مجنونه. ولی این حس تو چشمای شما هم هست، انعکاس برق نگاه توی دختر. یا شایدم به خاطر این که خاطره 40 سال پیش رو در من زنده کردی. شما هم آینده ای رو که ممکن بود بعد از 40 سال اتفاق بیفته برام زنده کردی. حرفی رو که تشنه شنیدنش بودم گفتی. اومدم، باور کن، اومدم. اومدم ولی چه دیر. دلمو جوان کردی دختر، ولی چه وصله ناجوریه. با این موها، با این چروکا خنده داره. شما همه چیز من هستی. عاقل باش دختر، تو رویا که زندگی نمی کنیم. هرچند رشک میبرم به اون مردی که وقتی از خواب بلند میشه تو رو کنار خودش احساس میکنه. مرد فقط شما میتونیم باشین. میشه همون زن اسیری که قهرمان داستان یکی از رفقای من بود. فقط مونده که از اون ور جوی آب یه گل نیلوفر به این درویش گل مولا تقدیم کنی. البته من قدرشناس محبت های تو هستم، ولی قدرشناسی نمیخوام. عشق دقیقی ندارم، ولی دختر این عشق زندگی تو، آینده تو میسوزونه، تباه میکنه. رخساره ای لحظه ای گریخته جاودانه، این عشق رسواگره. پروا که نمی کنی. اینجا بین عشق و تردامنی فاصله نیست، باکی که نداری. ماهان پسر جان. سلام پسرم. چقدر دلم برا تنگ شده بود. با مکان خیلی یادت میکردیم اونجا. سرزده که نیومدم. نمیدونی چقدر بیادت بودم. از دیدنت خیلی خوشحالم. از دیدن من؟ از دیدن تو. ایران، این خونه، کتابام، همدم جدیدتون، پرستار نازنینم. البته پرستار بوی بیگانگی میده. عزیز نازنینم. پدر میخوام به افتخار ورودتون و بهبودی سریعتون یه مهمونی کوچولو ترتیب بدم. خوبه؟ چرا که نه، ازت ممنونم. شما میتونید دوستاتون رو دعوت کنید. خانم مسرور.
بردی از یادم، دادی بر بادم، با یادت شادم، دل به تو دادم، در دام افتادم، از غم آزادم، دل به تو دادم، فتادم به من، ای گل بر اشک خونینم آخر، سوزم از سوز نگاهت هنوز، چشم من باشد به راهت هنوز. شد آن همه پیمان که از آن لب خندان بشنیدم و هرگز خبری نشد از آن. بردی از یادم، داری بر بادم، با یادش شادم، خوبم مهمونای عزیزم. از این که دعوت منو قبول کردین خیلی خوشحالم. باور کنین این جشن برای خود منم خیلی باشکوهه. پدرم بعد از 2 سال بیماری و چند سال دوری از وطن الان صحیح و سالم روبرون نشسته و من امشب از همینجا با شادی تمام نامزدی خودم و تینا رو اعلام میکنم. حالا میشه یه حدس چهارو میزد. تو به من عشق و امید میدادی، میخواستی منو زنده نگه داری تا نامزدی پسرمو ببینم. عشق تو منو تا این شب کشوند، این شب زیبا. ازت ممنونم دخترم. اگه من اومدن شما رو باور کردم، شما باید باور کنی همه حرفاش دروغه. خودخواه بیره، ببین چی کار کردی؟ اون همه چیز من بود، دیگه نمیخوام ببینمت.